ابری یا بارونی بودن هوا در مثلا بالا رفتن ارزش سهام فلان شرکت در مثلا بازار لندن تاثیرگذارد. من یادم دیگه همچین چیزی میخوندم که واقعا ثابتم شده بود. اینا کامل از این جنسه باترفلای افکتی ها رو میاد واقعا میرید با داده پیداش میکنیم یا استخراجشون بکنیم، کشفشون بکنیم. آره. به کورنر رامین خاورزاده خوش اومدی. سورپرایز. رامین دیتا ساینتیسته. بازم کارگردانی بخونم. امروز به کوزی کورنر اومد با هم در مورد این که اصلا دیتا ساینس چیه صحبت کردیم. یک مدل تفکریه در اصل. دانشمند داده چه کار میکنه؟ وظیفش چیه؟ به همه چیز به نگاه انتقادی نگاه میکنه. چه تأثیری میتونه توی زندگی ما بذاره؟ گپ زدیم. همین هوش مصنوعی ها میتونه زندگی یک آدم رو عوض بکنه. ورود کردیم به حوزه خود دیتا ساینس، پارامترهایی که درگیرن درش رو شناسایی کردیم که حالا اگه درست بگمش تأثیر خلاقیت بر دیتا ساینس چیه. ما به عنوان یک اصل این بالای اتاق هر دیتا ساینتیستی بنویسیم. اگه فکر می‌کنید این موضوعات برای شما جذابه، با من و رامین خاورزاده همراه باشید. داده های ما داره نشون میده که بیشتر از 60% شما میایید اپیزودهای ما رو میبینید و میشنوید ولی دنبالمون نمی کنید. ازتون میخوام پلتفرم‌های مختلف ما رو دنبال کنید. چرا که هر چقدر این کامیونیتی بزرگتر بشه امکان حضور مهمونهای بزرگتر و تاثیرگذارتر برامون فراهم‌تر میشه. پس یادتون نره ما رو سابسکرایب کنید، پلتفرم‌های مختلفمون رو هم دنبال کنید. دانشمند داده، دیتا ساینتیست یعنی چی؟ اگه دانشمند رو به عنوان یک مثلا پوزیشن در جامعه یا جایگاه در جامعه یا مثلا یه شغل در نظر بگیری، دانشمند یک مدل تفکریه در اصل. یک مدل تفکریه که تمامی استانداردهای قبلی تفکریشو میذاره کنار و سعی میکنه با یک رویکرد جدیدی با ابزار علمی بتونه راه‌های خلاقانه نوآورانه واسه اون مشکلاتی که وجود داره پیدا کنه. لزوما به همه اونایی که توی آزمایشگاه با یه روپوش سفیدی هستن نمیگن دانشمند. حالا ممکنه این دانشمندا در همه حوزه‌ها فعالیت بکنن. یعنی چی؟ یعنی اینکه کنار گذاشتن رو میشه یه ذره برام بازتر کنی که ببینم یعنی چی؟ فرض کن شما یه سری استانداردها بر اساس علم در هر موضوعی به وجود اومده. مثلا میگه آب در 100 درجه میجوشد. درست. دانشمند وظیفش اینه که اگه میدونه آب در 100 درجه میجوشد، حالا خیلی مثال خیلی دوریه ولی برای اینکه بهتر دریافت بشه، این فرض رو سعی کنه ردش کنه. یعنی به همه چیز به نگاه انتقادی نگاه بکنه برای که بتونه راه جدید بهش پیدا کنه، یه درمان جدید کشف کنه، یک مسئله ای رو با روش جدیدی حل بکنه. پس اگه این مدل تفکری رو که همه محدودیت‌های فکری رو میذاره کنار و سعی میکنه راه حل پیدا بکنه رو اسمشو بذاریم دانشمند، پس حالا اون دانشمندی که سعی میکنه با نوآوری، با خلاقیت روش جدیدی و واسه حل مشکلات پیدا میکنه و ابزار به کارگیری این حل مشکلش داده است، میشه دانشمند داده یا دیتا ساینتیست. میخوام روی یکی از کلمه‌های کلیدی که استفاده کردی یه ذره متمرکز بشیم. تفکر نقادانه. خب شمایی که تحصیل کردی توی حوزه دیتا ساینس دوره‌های خاصی گذروندید توی این رشته تحصیلی؟ ببین، از پایه‌ای ترین موضوع حوزه دیتا ساینس که همون آمار میشه، شما در آمار از اولین موضوعاتی که باش سر و کار داری فرضیه است و دائما تلاش میکنی فرضیه رو یا رد کنی یا اثبات بکنی. حالا یه سری تئوریا داره. توی دروس ابتدایی آمار شما دائما در حال فرضیه سازی و دائما داری با یه احتمالی فرضیت رو رد میکنی یا پذیرش میکنی. من فکر میکنم همین نگاه انتقادی ناخودآگاه برای هر کسی که این درس رو میخونه به وجود میاد، که مثلا فرض H0 رو میسازه، بعد سعی میکنه با یه تحلیل آماری ردش کنه یا اثباتش بکنه. بذار خیلی راحت بگم. دارید
توی یه منطقه امنی بر اساس چیزایی که وجود داره میرید تو بازی، بعد تلاش میکنید اونا رو رد کنید، یک سری چیزای جایگزین براش پیدا کنید، یا یه مدل دیگه ای دارید برخورد میکنید با اتفاقات. اگه بخوایم دسته‌بندی کنیم کل تحلیل هایی که در علم آمار وجود داره که پایه تحلیلی دیتا ساینس محسوب میشه، میشه 2 تا دستش کرد. دسته اولش میشه تحلیل های تأکیدی، دسته دومش میشه تحلیل های اکتشافی. خب تو تحلیل های تأکیدی انگار اون عامل رو، اون فرضیه رو پیدا کردیم. بذار مثال بزنم. مثلا ما فرض رو میخوایم بگیریم که در فردا دمای هوا بین فلان تا فلان است. یه فرضیه است. فرضیه وجود داره. ما تحلیل میکنیم که این فرضیه رو یا رد کنیم یا اثباتش بکنیم. پس این میشه تأکیدیمون. یه سری روش‌ها داریم اکتشافیه که مثلا تو ماشین لرنینگ خیلی کاربرد داره. این مدل‌های اکتشافی اینجوریه که اصلا هیچ فرض اولیه‌ای وجود نداره. یعنی تو فقط تلاش میکنی با تحلیل داده‌ها به یه سری نتایج و ارتباطات جدید برسی. مثلا ممکنه از بی‌ربط‌ترین تأثیرات بر یک متغیر دیگری بتونی کشف جدیدی بکنی. مثلا بگی که دمای مثلا ابری یا بارونی بودن هوا در مثلا بالا رفتن ارزش سهام فلان شرکت در مثلا بازار لندن تاثیر گذارد. من یادم دیگه همچین چیزی میخوندم که واقعا ثابت هم شده بود. اینا کامل از این جلسه باترفلای افکتی ها رو میایید واقعا میرید با داده پیداش میکنیم یا استخراجشون بکنیم، کشفشون بکنیم. آره این 2 تا دست است. خب من این تیکه دومه خیلی برام جذاب شد، چون توی مثالی هم که داریم میزنی داریم میگیم که 2 تا فکت بی ربط و حالا میایم با تحلیل داده ها، با استخراج داده ها به هم وصلشون میکنی. اول از همه به من بگو که این نیازه از کجا شکل میگیره برای دیتا ساینتیست که بخواد بیا 2 تا موضوع بی ربط رو کنار هم قرار بده و بعد یه ذره بیا توضیح بیشتر بده که موقعی که داره میاد داده ها رو مرور میکنه چطوری این ایده ها تو ذهنش شکل میگیره که شاید این 2 تا به هم ربط داشته باشه. شروع هر کار تحقیقاتی از سوال اتفاق میفته. خب از یه سوال. مثلا سوال این شکلیه که چه چیزهایی تأثیر دارد بر فروش بیشتر ما؟ چه چیزهایی تأثیر دارد بر اینکه مشتریانمون راضی تر بشن یا برعکسش بر اینکه مشتریانمون ناراضی بشن؟ اینا همه سوالن دیگه که عمدتاً هم از جنس اکتشافیه. یعنی میری پیدا بکنی دلایل رو، لیست میکنی تمام فرضیه هات رو. احتمالاً یه سری چیزها برات فرض اولی است. مثلا میگی احتمالاً فلان چیز و فلان چیز و فلان چیز و فلان چیز تأثیر داره. حالا میری دیتاش رو جمع آوری میکنی و سعی میکنی ارتباط بینشون رو بسازی. یه موقعی ارتباط هدفه، یعنی اینکه بفهمی اینا چجوری بر هم تأثیر میذارن. یه موقع نه، فقط پیش بینی مهمه. مثلا فرض بکنید در پیش بینی آب و هوا، پیش بینی اینکه فردا دمای هوا چه عددی است، فقط عدد پیش بینی فردا مهمه، نه اینکه چه عواملی روش تاثیر میذاره. خب یه ترمزی بزنیم. اینو کی تعیین میکنه؟ بریفی که داره میاد؟ یه اعتقاد شخصی من دارم در مورد دیتا ساینتیست، چون به نظرم باید اینو اول با هم دیگه تفکیکش بکنیم تا بتونیم بهتر به سوال پاسخ. خاطرت هست مثلا چندین سال پیش میگفتن فلانی مهندس کامپیوتره. خب این فلانی که مهندس کامپیوتر بود، شما ازش انتظار داشتی که مثلا فتوشاپ بلد باشه، مثلا چه میدونم کد نویسی بلد باشه، مثلا کیس هم باز بکنه، رمش هم عوض بکنه. الان بعد گذشته مثلا چندین سال مهندسای کامپیوتر انقدر حوزه گسترده شده و انقدر موضوعات تخصصی شده، اگه شما یک کسی که در حوزه سخت افزاره مثلا بهش بگی بیا مثلا این کد منو نگاه کن ببین کجاش مشکل داره، چی میگی؟ اصلا من کارم این نیست. حوزه دیتا ساینس یه حوزه‌ایه که الان در شرف اینه که یواش یواش لایناش از همدیگه جدا بشه. مثلا ما دیتا ساینتیست هایی که در حوزه دیتای پزشکی کار میکنن با یه ساختار داده‌ای کار میکنن
که اگر شاید همین الان بری مثلا به یه نفر که در حوزه ای کامرس داره کار میکنه دیتا رو باشون به اشتراک بذاری یه خود براشون گیج کننده باشه، چون اون دامین رو نمیدونن، اون حوزه رو خیلی بهش اشراف ندارن، حتی ساختار داده‌ایشو خیلی شاید نشناسن، حتی مدلاش هم ممکنه متفاوت باشه. من مثال میزنم، ممکنه خیلی تخصصی بشه، ولی مثلا در حوزه پزشکی مثلا توابع بقا خیلی مهمه، چون عمدتاً پزشکی با این کار میکنه که احتمال مردن، ماندن، زنده ماندن اینا چه فرق میکنه. ممکنه مثلا این تابع بقا در یک حوزه دیگه آنچنان کاربردی نداشته باشه، مثلا مدل‌های دیگه‌ای بیشتر کاربرد داشته باشه، مثلا سری‌های زمانی، تایم سریز ها مثلا ممکنه در اقتصاد سنجی بسیار کاربرد داشته باشه. بنابراین هم خود ساختار داده، هم موضوعی که تو داری در موردش کار دیتایی میکنی مهم میشه و یواش یواش از یه جای بعد تفکیک میشه بدن. بنابراین وقتی داریم برگردیم به اون سوال اولت، وقتی داریم در مورد یه سوال صحبت میکنیم که اگه فرضیه میاد یا کشف ارتباط میاد، همش برمیگرده به اون حوزه‌ای که دیتا ساینس داره توش کار میکنه. یعنی مثلا شما در حوزه‌ای مثل حوزه بیزنس سوالاتت عمدتاً چی است؟ مثلا میگی که سگمنت کردن دسته‌بندی مشتریان هم بسیار برام مهمه، پس این میشه یک سوال. و دیتا ساینتیستی که در این حوزه داره فعالیت میکنه احتمالاً الگوریتم‌های مرتبط با این حوزه رو خیلی خوب میشناسه، با دیتاش آشنایی داره، تجربه کار کردن و خطاهایی که ممکنه اتفاق بیفته رو خوب میشناسه و به اون سوال احتمالاً میتونه با دیتای کافی، با به کار بردن الگوریتم‌های مناسب بهترین پاسخو بده. پس وقتی اختصاصیش میکنیم، تخصصیش میکنیم و میریم تو حوزه بیزینس، سوالا از این جنسه. دسته‌بندی مشتریان چیه؟ رضایت مشتریان چجوری به وجود میاد؟ چجوری میشه که یک مشتری رو از دست میدیم؟ نرخ از دست رفتن مشتری به چه صورته؟ مشتریان جدیدمون به چه فیچرهایی نیاز دارن؟ به چه محصولی نیاز دارن؟ ما در چه مثلا لوکیشنی باید فعالیت‌های تبلیغاتیمون رو انجام بدیم و هزاران سوال دیگه‌ای که تو این حوزه ممکنه به وجود بیاد که به واسطه داده پاسخ داده میشه. برم یه جای دیگه مثالش هم بزنم. من یه سوال قبلش دارم. چند تا حوزه رو مثال زدی. یکی حوزه پزشکی بود، یکی کسب و کار بود، یکی فروش آنلاین بود. دیگه تو چه حوزه‌هایی تخصصی شده موضوعات رو دارن تفکیک میکنن و با تمرکز بیشتر روش مانور میدن؟ من اینجوری فکر میکنم که واقعا همه حوزه ها، یعنی شما هر حوزه ای رو که تو ذهنت بیاری و مثلا ترکیب تحلیل داده ها یا حتی هوش مصنوعی در فلان حوزه رو در گوگل اگر سرچ کنی، احتمالاً یه سری نتایج میبینی که مثلا در فلان دانشگاه تاثیر فلان را بر فلان سنجیدن. خیلی بعید حوزه ای رو پیدا بکنی، از ورزش گرفته، پزشکی گرفته، حتی حقوق گرفته، حتی مثلا مطالعات ادیان و دین و اونه که داده جدید توش به وجود نمیاد. نه چرا به وجود نمیاد؟ یه خیلی بحثای جامعه شناختی داره، خیلی‌هاش هم تو رفتار کسایی که دارن. بله میتونه از این جنس باشه، چه اونجایی که مثلا حتی کلیدواژه‌های به کار رفته در کتاب‌های مقدس ممکنه شمارش بشه و روش تحلیلی انجام بشه. یعنی از این دستکارها شما در مثلا رساله‌های دکترا بسیار زیاد در همه رشته‌ها می‌بینید. مثلا رساله خیلی جذابه، یعنی مثلا طالب بهش فکر نکرده بودم که بیاد یه دیتا ساینتیست مباحث مثلا دینی رو بررسی کنه و بعد بیاد با یه سوال که چیکار کنیم مثلا آدما دیندارتر بشن، چیکار کنیم دینه بروزتر بشه، قرن 21 بشه، بعد شروع کنن از اون داده ها استفاده کنن. آره من دیدم که همچین موضوعاتی هم وجود داشته ولی خودم روشون کار نکردم. خب ادامه بده لطفا. آره موضوعات مختلفی مثلا از ساده ترین موضوعش مثلا حوزه هواشناسی، شهرسازی، ترافیک. موضوع ترافیک کلن یک موضوع داده‌ایه، یعنی حل معضلات ترافیکی اصلا اگه داده‌ای وجود نداشته باشه اصلا واقعا ایده دادن و نظریه دادن در موردش کار اشتباهیه. حالا چون این حوزه همی که حوزه‌ای خیلی دوستش دارم، مثلا شما فرض بکنید وقتی یه پاساژ خیلی بزرگ میخوان بسازن، نحوه راه رفتن آدم‌ها، رفت و آمد آدم‌ها در این پاساژ مدل سازی آماری میشه
و بر اساس اون معابر ساخته میشه یا بهینه میشه. تصور کن مثلا یه خیابونه که وسط این خیابونه یه دور برگردون وجود داره. خب و این دور برگردونه به هر دلیلی مثلا یه فرضیه میاد وسط که اگه ما مثلا این دور برگردونه رو مسدودش بکنیم، اوضاع ترافیکی این تقاطع، این تقاطع، اون تقاطع بهتر میشه. فرضیه است دیگه، باید بریم ثابتش بکنیم. فرضیه اینجوریه که ساده انگاریش این شکلیه. خب الان چند نفر از اینجا دارن دور میزنن؟ اینا احتمالاً وزن ترافیکیشون رو میدن به تقاطع بعدی. پس مثلا 2 تا 4 تا مثلا این حجم میره اونجا و اونجا ظرفیت اینقدر در ساعت مختلف دارد، پس مثلا ترافیک نمیشه. ولی واقعا اینجوری نیست. مثلا حوزه ترافیک چندین متغیر است. یعنی مثلا شما یه خیابون رو اگه یه دور برگردونش رو ببندی، ممکنه در فردای اون روز در یه تقاطعی که اصلا فکرش هم نمی‌کردی ربطی به این دور برگردون داشته باشن ترافیک به وجود بیاد. آره، چون میدونی یه چیز پویاست دیگه و تو به صورت نرمال نمیتونی این تأثیرها رو برهم شناسایی بکنی. عمدتاً اینجا مدل‌های شبیه سازیه که باز اون هم کار داده‌ایه. مثلا نرم افزارهایی وجود داره تو همین حوزه ترافیک که حالا رفتیم یه خورده وارد شدیم که میان یک سری خودروی فرضی رو در یک سری نرم افزارهای شبیه سازی میریزه که اینا ببینن اگه در واقعیت اتفاق بیفته و این معبر رو ببندن، بار ترافیکی کجا تاثیر بیشتری رو میذاره. اصلاح معابر شهری عمدتاً با این نرم افزارهایی که پایشون تحلیل داده است به وجود میاد. این پارامترها رو چطوری شناسایی میکنی؟ این دقیقا اون چیزیه که میگم هر کسی در حوزه تخصصی خودش بر حسب تجربه یا بر حسب اون حوزه فعالیتی که میکنه و شناختی که به اون حوزه داره میفهمه که باید چه دیتایی رو جمع آوری کنه و حتی چه الگوریتمایی استفاده بکنه. یک مدلی داریم به نام آمار فضایی. این آمار فضایی اسپیشیال تور منظور، محیطی منظور. بله اسپیشیال استاتیستیک دیگه. خب و این کارکردش چیه؟ این کارکردش اینه که اون چیزی که داریم روش مطالعه انجام میدیم با توجه به لوکیشنی که داره یک سری متغیرها رو وابستگی روش رو اندازه‌گیری میکنیم. من مثال بزنم. مثلا تو زلزله شناسی خب خیلی کاربرد داره این آمار فضایی. اگه در یک لوکیشنی یک زلزله به وجود بیاد، احتمال فعال کردن گسل‌های نزدیکتر به خودش رو بیشتر میکنه و این تحلیل کاملا تحلیل آمار فضایی. یا باز میخوام توش مثال بزنم. مثلا من خودم یه مقاله یادم دوره دکترا دادم در مورد بالا بردن کیفیت تصویر تلویزیون ها به وسیله آمار فضایی. چه شکلی؟ این تلویزیون ها از یه سری پیکسل درسته تشکیل میشن که تصویر رو به شما، حالا حوزه تخصصی شما و RGB هم red green blue. بله. یعنی ترکیبی از 3 تا هر پیکسل 3 عدد داره که هر کدوم از این رنگ هاست و مثلا فرض بکن مثلا یه تصویری داری خیلی ساده انگارانه، مثلا 10x10 یعنی 100 تا پیکسل داره. حالا فرض کن این عکس این دیواره. خب یه پیکسل اون وسط رو در نظر بگیر. اگه رنگش قهوه‌ایه، احتمالی که پیکسل بغلیاش هم قهوه‌ای باشن چقدره؟ آیا بیشتره؟ طبیعتاً آره دیگه، چون پیوستگی در تصویر وجود داره دیگه، انقدر رندوملی نیست. درسته؟ من ذهنم پیش رفت. خب حالا الان دارم میفهمم AI که میاد تصویر تو رو اکسپند میکنه چطوری داره کار میکنه. من فکر کنم سال 92 این مقاله رو دادم. یه عکس از برج آزادی گذاشتم، سرچش هم بکنید هست فکر کنم تو اینترنت، و سعی کردم اون برج آزادی رو که با یه تعداد پیکسل بود رو با آمار فضایی کیفیتش رو بالاتر. حالا فرض کن خیلی ساده سازی شده، فرض کن یه پیکسل رو تبدیل بکن به 4 تا پیکسل. بعد حالا شروع کن این تک پیکسل رو که از 3 تا عدد RGB ساخته شده رو بشکونی توی اون 4 تا و با همسایه هاش اوضاع رو بهتر کنی. همین هم هست. شما الان ابزار میبینی
واقعا این حوزه AI یا این حوزه هوش مصنوعی یه حوزه‌ایه که حالا کمیکاش هم زیاد تو اینترنت پخشه که مثلا از اون میگه AI، بعد میری زیرشو میزنی بالا میبینی این مدل آماریه که تبدیل به AI شده، چیز خاصی نیست. برای همین هم شما ابزارا رو میبینی، الان عکس قدیمی بهش میدی برات با کیفیت بالاتر داره بازسازی میکنه، مثل چت جی پی تی که الان میلیاردها دیتا رو رفته ایندکس کرده و الان داره بر اساس یک مدل زبانی به تو میگه بعد از این کلمه باید چه کلمه‌ای گذاشته بشه بالا. یک بخشش این میشه، یک بخشش شناسایی داده های درگیر جدید میشه، پارامترهای مؤثر جدید. اینا رو چه کار میکنه؟ توی اون مسیر فرضیه‌ای که کاریش نداریم، اکتشافی است دیگه. میخوام ببینم خود اون دیتا ساینتیست از چه ابزاری استفاده میکنه که اونا رو شناسایی کنه. همش میشه داده‌ای و آماری یا نه به عنوان یک انسان، به عنوان کسی که یه مدل فکری و رفتاری داره از یه سری مهارت‌ها هم استفاده میکنه. باز برای اینکه به این سال جواب بدیم بیا، چون اول صحبتت گفتی یه تحلیلگر داده و یه دیتا ساینتیست، احساس میکنم اینجا رو باید از همدیگه یه خورده جداشون کنیم. چه شکلی؟ یه تحلیلگر داده لزوماً یه دیتا ساینتیست نیست. چون تو اون حوزه تخصصی ممکنه دانشی نداشته باشه. خب پس اگه یعنی چی؟ الان توضیح میدم. دیتا ساینتیست یک رشته میان رشته‌ای محسوب میشه. خب و کسی که دیتا ساینتیسته یا دیتا ساینس میدونه شخصیه که باید در 3 حوزه تخصص داشته باشه. یک اولین حوزه‌ای که باید تخصص داشته باشه حوزه ریاضیات و آماره. یعنی خوب باید مدل‌های ریاضیات، جبر خطی بدونه، آمار بدونه، مدل سازی بدونه، ماشین لرنینگ حتی بدونه، مدل‌هایی که به ماشین حالا هی تخصصی تر میشه، مثلا تئوریای دیپ لرنینگ رو بدونه. این میشه حوزه هایی که مدل ها رو باید بشناسه. خب تئوری رو بدونه که مثلا برای همچین دیتایی من باید از کدوم الگوریتم استفاده بکنم. علوم ریاضیات پایه علومیه که یعنی علمیه که پایه خود دیتا ساینس رو ساخته. آمار و ریاضیات. ریاضیات مثلا به نظرم جبر خطی موضوعی که واقعا پرکاربرد اینجا و حالا موضوعات دیگه‌ای در ریاضیات. و گفتی این یکیشه. این یه موضوعه. دومین موضوعی که بهش نیاز داره تسلط به ابزارهاییه که این دیتاها و این الگوریتم‌ها رو میتونه اصلا تحلیل بکنه. یعنی ابزارهای برنامه نویسی. آره. مثلا خب حالا مثلا نرم افزارهای آماری که تحلیل‌های آماری میکردن و خب خیلی الان دیگه خیلی استفاده نمیشه ولی بازم جزو نرم افزار خوب بازار هستن. SPSS به عنوان ابزار سوشال ساینسی، تحلیل داده‌های اجتماعی. خب این ابزار سومی چیه؟ سومی دقیقا اون چیزیه که یک تحلیلگر داده رو از یک دیتا ساینتیست جدا میکنه. تو برای اینکه تحلیلگر داده خوبی باشی باید اولیه رو خیلی خوب بدونی، دومیه رو باید خوب بدونی، یعنی باید مثلا پایتون بدونی، آر بدونی، بتونی کد بزنی بابتش. ولی این حوزه سوم میشه حوزه تخصصی که داری توش کار دیتا ساینس انجام میدی، همونی که گفتم از یه جایی بعد دیتا ساینس ها، دیتا ساینتیست ها مسیرشون از هم دیگه جدا میشه. برای همین معمولاً کریر پس این افراد مسیر رشدشون عمدتاً از این مسیر جلو میره که ابتداعاً از تحلیلگری داده شروع میکنن، یواش یواش به اون حوزه تخصص پیدا میکنن و یه جایی هست که دیگه مثلا اعلام این میکنن که مثلا من الان دیتا ساینس میدونم، دیتا ساینتیستم. معمولاً از این مسیر رو میکنن. اونم تسلط به حوزه تخصصی اون موضوع. رسیدیم جای جالب. میخوام حالا ببینم خلاقیت کجای کار این دیتا ساینتیست قرار میگیره. این نگاه اشتباه و نوعی که وجود میاد وجود داره از تحلیل داده همش این شکلیه که خب مثلا یه باکس وجود داره یا عالمه دیتا میریزی توش، اون ماشینه برات یه مدل میزنه و اون جواب تو از اون ور
دینگ میزنه بیرون. خب این حالا ما داریم مثلا تو نورال نتورک اینجوریه، یه بلک باکسی وجود داره که تو یه عالمه شبکه‌های عصبی اینجوریه که تو یه عالمه توش دیتا میریزی، از اون ور یه پاسخی، مدلاش هم مدلای تفسیر ناپذیرن، نمیشه تفسیرشون کرد، نمیفهمی چی رو چی تاثیر میذاره، ولی آخرش خروجی بهت میده. این یه نگاهیه که تعمیم داده میشه به کل حوزه دیتا ساینس که خب اتفاق این وسط نمیفته. یه سری ورودی داری اینور داده است، دیتا ساینس هم که یه سوپرمارکت از کلی الگوریتم هاست این بالا، من کافیه این دیتا رو بیارم برم از این سوپرمارکته بگم خب این چکشه رو میخوام، بعد تق اینجا خروجی بیاد بیرون. خب پس اینجا اون هنره کجاست، اون خلاقیت کجاست؟ این مثلا این آدم، این ماشین هم میتونست این کارا رو بکنه، که میتونست انجامش بده. یعنی واقعا نمیدونم، شاید یه روزی واقعا ما خودمون در حوزه هوش مصنوعی داریم فعالیت میکنیم، شاید یه روزی واقعا ماشینا اینقدر توانمند باشن که این مسئله رو خودشون حل بکنن. حتی خیلی هم عجیب نیست، مثل همین الان که خیلی از معضلات بدون درگیری انسان حل میشه، ولی خب هنوز به اون نقطه واقعا نرسیده. حالا در همین حوزه هوش، در همین حوزه آمار فضایی که مثال زدم، من یه استاد حالا یادشم بکنم دکتر محمدزاده کتابی داشت در حوزه آمار فضایی و یه پاراگرافیش خیلی توضیح داده بود که مثلا این مدل فضایی رو باید اینجوری طراحی بکنید و اینجوری اثر فلانش رو ازش بگیرید و نمیدونم چی بهش میگفتن، مدل فضایی هندسی اثر فلانش رو بگیری و اینجوری کنی اینجوری کنی. و اینجاست، حالا شاید حتی درستم تکرارش نکنم، مفهومش رو دارم میگم، و اینجاست که مدل سازی یک هنر است. خب من یاد این دیالوگی همینجوری تو ذهنم مونده از اون موقع که تو به عنوان یه دیتا ساینتیست این که چه متغیرهایی رو انتخاب بکنی که اون out of the box فکر کردنت فقط میتونه این احتمال رو در ذهنت ایجاد بکنه که شاید اون یکی متغیرم تاثیرگذار باشه، یا شاید اون مدلی که هیچ کس تا الان برای فلان تحلیل ازش استفاده نکرده رو بیاری و درگیری دیتایی بکنی که باز در این مدل تحلیل کار جدیدی. اینا همش یه جنسی از خلاقیته، یه جنسی از خلق کردن یک ساختاریه که تا حالا اتفاق نیفتاده. مثلا چی مثال بزنم؟ اکثر تحلیل‌های داده‌ای که الان اطرافمون داره به وجود میاد از این خلاقیت به وجود اومده دیگه. اولین بار کسی که به این فکر کرده که حالا من گفتم این مقاله دادم، ولی اولین کسی نبودم که به این فکر کرده باشم که میتونم به وسیله تحلیل آمار فضایی کیفیت تصویر رو بهتر انجام بدم. قطعا قبل از من هم خیلی‌ها بهش فکر کرده بودن. اولین کسی که این خلاقیت رو به کار برده که این موضوع رو در این حوزه استفاده بکنه، من اینو کاملا یه چیز خلاقانه میدونم، از جنس خلق شدن میدونم. مثلا قبل از اون کسی بهش فکر نکرده، ممکن نیازش هم نبوده، نیازه رو برای خودش به وجود آورده و اون سوال رو طرح کرده. مادامی که ما از جنس اکتشافی داریم یه سری چیزهای جدیدی رو کشف میکنیم که تا قبل از این کشف نشده، از جنس ارتباطی، از جنس تحلیلی، انگار داریم یه چیز جدیدی رو به خورد مدلامون میدیم از جنس داده یا از مدل‌ها و الگوریتم‌های متفاوتی در یک حوزه‌ای که تا حالا از اون مدل استفاده نمی‌شده استفاده می‌کنیم. برای همه این به کار بردن‌ها میشه اون خلاقیته. یه نکته‌ای وجود داره، خود استخراج داده نیازمند اینه که تو بگی که تو این حوزه این اطلاعات رو بکش بیرون. خب یه بخشیش رو متوجهم که داره از اون ساید تخصصی نگاه کردن و مطالعه داشتن و شناخته میاد. این که تو تصمیم بگیری چه داده های بی ربط دیگه و غیر منطقی دیگه ای رو با ذهن باز وارد داستان کنی، این از کجا داره شکل میگیره؟ ببین، از کاربردهای دیتا ساینس در رشته‌های مختلف حرف زدیم. خب همه اونها همشون یک کیسن. مثلا از ساده ترین حالت ممکنه، مثلا برای بیزنس دسته‌بندی مشتریان یک سواله. من باید با مشتریان مختلفم با ویژگی‌های رفتاری متفاوت،
با ویژگی‌های اقتصادی اجتماعی متفاوت، با الگوی خرید متفاوت، رفتار متفاوتی بکنم. من باید پکیج‌های متفاوتی واسه اینا در نظر بگیرم. در زمانهای متفاوتی باید برم سراغشون، بهشون آفرهای ویژه بدم. درسته؟ حتی ممکنه وقتی داریم در مورد من اصلا به این فکر نکرده بودم که یه پارامتر رو چند تا پارامتر دیگه هم کنارش بذاری که دیتا رو توی جای مختلف، زمان مختلف بتونی استخراج کنی، چون ممکنه تاثیر بذاره. آره. من خیلی ثابت می‌دیدم. آره، نگاه کن. به غیر از اینکه اون مشتریان وجود دارن، تو دو تا بعد خیلی مهم رو در آمار وجود داره که هر کدومشون تئوریای بسیار سنگینی براش وجود داره. یکی تایمه، زمانه، که مدل های تایم سریز همه همینجا اومدن، سری های زمانی. مثلا پیش بینی شاخص بورس فردا چقدره و اثرهای، میخوام یه خود مثال بزنم. مثلا اگه امروز تحریم های مثلا آمریکا زیاد بشود، احتمالاً بورس فردا صبح ریزش خواهد داشت. من فرض دارم میگم چیزایی که میگم. مثلا تو چند سال گذشته تقریبا از هیستوریکال دیتای پیشین میشه فهمید که شاخص بورس مثلا به تغییر دلار وابسته است. من اینا رو به عنوان مثال میگم و اینا فکت نیست، مثاله، فقط به خاطر بفهمیمش. وقتی دلار میره بالا با یه لگ زمانی، شاخص بورس هم معمولاً میره بالا. منطق نداره ها، بیشتر از ذهن کل آدم‌هایی که سرمایه گذاری میکنن این شکلیه. البته منطق هم میتونه داشته باشه ها، ولی خب خیلی تبدیل شده به یه چیزی تو ذهن سرمایه گذارها. دلار رفت بالا، پس انتظارمونه که شاخص بورس هم بره بالا. این داده هایی که پیوسته در روزهای مختلف وجود میاد بهش میگن تایم سریز. خب مثلا داده های آب و هوا تایم سریزن، یعنی یک داده امروز به داده دیروز وابسته تره تا به داده 10 روز قبلش، تا به دیتای 100 روز قبلش. فاصله دو تا دیتا وابستگیشون تایم سریز رو میسازه. ولی وقتی در مورد دو تا پرسشنامه صحبت میکنیم، از من یه پرسشنامه پر میکنن، از شما هم یه پرسشنامه پر میکنن، به خاطر اینکه من تو کنار هم دیگه این لزوما نتایج عددیمون با هم دیگه کوکوریلیشن نداره. خب به خاطر مثلا نزدیکیمون. حالا اگه نزدیکیمون کوریلیشن داشته باشه، اون تایم بود میشه فضایی، میشه اون آمار فضایی که برات مثال زدم. ترکیب اینا با هم دیگه یک تئوری رو داره، بهش میگن اسپشال تمپورال، یعنی هم بعد مکان رو داره، هم بعد مکان رو داره، هم وابستگی زمانی رو داره. خب حالا اینا جای مختلفی استفاده میشه. مثلا تو همین سگمنت کردنه، تو سگمنتیشن تو، یعنی اون دسته‌بندی مشتریان تو، هم میتونی بر زمان تأثیر گذار توش ببینی، هم بر لوکیشن. مثلا میگی من سگمنت دسته‌بندی مشتریان میخوام بر اساس محل زندگیشون انجام بدم و حالا کلی روش میتونم موضوعات بیزینسی سوار بکنم. باز یه مثال دیگه مثلا بزنم. مثلا یادم یه پروژه انجام میدادیم، حالا یه برندی، من مشاور برند بودم. اون برند خیلی اصرار داشت متخصصینشو بگه من سرویس رو در کوتاه‌ترین زمان ممکنه به مشتریانم میدم. تمام تمرکز تبلیغاتیش رو این بود. بعد روی کار آماری تقریبا برام مشخص شد که اصلا مشتریانش ازشون ناراضیه، سرعت رو نمیخوان، کیفیت رو میخوان. با سرعت اوکی هن، دیرم سرویس بگیرن ولی با کیفیت تر سرویس بگیرن، خیلی نتایج بهتری از لحاظ رضایتمندی مشتریان براشون به وجود میاد. اجنس تقریبا هم میشه گفت اکتشافی، هم میشه گفت تأکیدی بود. یه سری فرضیات از قبل ساخته بودیم و رفتیم باش ثابتش کردیم. این شد که اصلا الگوی تبلیغات، پیامی که انتقال میداد به مشتریانش رو بیلبورداش عوض شد. دیگه نمیگفت من در سریع ترین زمان ممکنه به تو سرویس میدهم. خب میگفت متخصصینی هستن که بهترین کیفیت رو در خدمت به شما میدن. الگوی اصلا تبلیغاتش عوض شد. از اون طرف رفت سنجش کردید، اصلا متخصصینش اصلا واقعا همون ذهنیتی که مشتریان نسبت بهش دارن که متخصصن، اونقدر مشتریان متخصص نمیدوننشون و نیازه که روی آموزش این متخصصاش سرمایه گذاری کنن. اصلا الگوی اون کمپانیه بس این کار تحقیقاتی تغییر کرد. اینا رو کاغذ و تئوری داره استفاده میشه یا واقعا هم تو زندگی
عملی ما ازش کامل دارن. نه استفاده میکنم. من باز مثال براتون بزنم، حالا باز میگم اینا فرضی هستی. من یادم من دانشگاه اوخی بودم یه دوره از تحصیلاتمو اسپانیا و یه هم اتاقی دانشگاهی داشتم که رو جرم شناسی کار میکرد، رو حوزه جرم شناسی. چقدر جذاب. خیلی جذاب. گاهن مثلا باش حرف میزدم، مصری هم بود اتفاقا و پی‌اچ‌دیش تو همین حوزه جرم شناسی بود. بعد مثلا یه چیز جالبی در لوکیشن قرارگیری ایستگاه‌های پلیس داشت کار میکرد که این باید کجا باشه. خب بعد به این نتیجه رسیدم، من خیلی دارم ساده موضوع رو میگم و واقعا خیلی پیچیده‌تر از این کار. واقعا لازمه که ساده بگم چون خود من مثلا به این یکی از نتایجی که بهش رسیده بود این بود که وجود پارک در اون شهر، من کاستیون بودم، شهر کاستیون، وجود پارک در شهر کاستیون آمار جرم رو میبره بالا. چرا؟ حالا به هزار تا دلیل پنهان. دیتا داره اینو میگه دیگه. حالا میشه تفسیرش کرد و تفسیر پذیره. خب مثلا آدم هایی که عمدتاً کاری ندارن، بیکارن، احتمال مثلا حالا جسارت نشه به بیکار، ولی مثلا احتمال مثلا بزه داشته باشن بیشتر میشه. بعد اینا عمدتاً در اون لوکیشنن، پس بنابراین باید یه کورلیشنی وجود داشته باشه از لحاظ مکانی بین پارک و اون مراکزی که مثلا پلیس درش قرار میگیره. باز از این دست تا دلت بخواد میشه مثال زد. میدونی من دنبال چی میگشتم که این سوال پرسیدم؟ هم مثلا بورس که زدی، تأثیر قیمت دلار روی بورس. خب این یه رابطه کاملا مستقیمه دیگه. من تو ذهنم این بودش که مثلا چه میدونم جنگ روسیه با اوکراین روی قیمت جهانی دلار داره تأثیر میذاره، پس من بیام اتفاقی که تو بورسم داره میفته رو ربط بدم به جنگ فلان منطقه، بعد بیام ببینم چه چیزی روی اون جنگه داره تأثیر میذاره. میدونی چی میگم دیگه؟ این زنجیره اتفاقات رو به هم وصل کنم تا بیام از اون یه چیز عجیب غریب تر، مثلا مادر خانوم فلان رئیس جمهور برگشته گفته کارمند فلان ملیتیم به من توهین کرده، نتیجهش این شده که مثلا بورس ما فلان اتفاق برش بیفته. اصلا همچین چیزی وجود خارجی داره یا این ذهن بازیگوشه و کنجکاو من داره اینطوری به مسئله نگاه میکنه که اینا به هم دیگه ربط داشته باشن؟ آره من به خاطر که بهتر متوجه بشم منظورتو درست گرفتم یا نه. مثلا یادت چند وقت پیش رونالدو اومد توی یه مصاحبه دو تا کوکا برداشت، آب گذاشت، گفت آب بخورید، این چیز خوبی نیست. آره مثلا ارزش کمپانی کوکاکولا که نیومد با اینکه فرداش که مثلا یادم چند درصد سهامش افت کرد دیگه. درسته. و برگشت. جالبه که برگشت. ولی اینا برمیگردن به یه مفهومی در اقتصاد به نام اقتصاد روایی. خب که حالا اگه درست بگمش این شکلیه که انتظار ما از اتفاقات اجتماعی که میفته در مورد موضوع اقتصاد به چه شکل جلو میره. مثلا من میدونم که الان رونالدو با این برندینگش زد کوکاکولا رو با خاک یکسان کرد، پس احتمال داره آدم‌های کمتری کوکاکولا بخورن، پس بنابراین در ماه‌های آینده فروش کوکاکولا افت پیدا میکنه، پس هزینه تمام شده تولید یک کوکاکولا براش بیشتر حساب میشه، پس سود بیشتری در مثلا سال بعد شناسایی میشه، پس سهام کوکاکولا افت میکنه. این پسایی که من مثال زدم مثلا 6 ماه قرار اتفاق بیفته. اینا برای آینده است. فرداش سهام افت میکنه. چرا؟ چون انگار همه ماها همه این مدل سازی ها رو تو ذهنمون پیش داریم انجام میدیم. دیدی مثلا تو یعنی میگه اصلا دیتا و داده و اتفاقات یه بخشه. آره. رفتاری که ما خودمون نشون میدیم نسبت به تحلیل اون داده ها یک چیز جداییه. جداییه. مثلا
در مورد قیمت دلار و قیمت بورس من اقتصاددان نیستم، یعنی ممکنه موضوعاتی که میگم یه جاهایش با تئوری های اقتصادی واقعا مغایر باشه، از دید خودم باز دارم میگم. ولی مثلا دلار که میره بالا، دارایی کمپانی هایی که توی بورسن چون عمدتاً وابستگی دارن به دلار، مثلا فرض کن یک کمپانی داره محصولات پتروشیمی تولید میکنه، خب دلار که میره بالا، فروشش، ارزش فروش اونم میره بالا دیگه، داراییش هم میره بالا، احتمالاً زمین میره بالا و این منطقش این شکلی کار میکنه. ولی تا این بخواد به اون برسه کلی زمان میبره. مثلا شما امروز که دلار میره بالا، بلافاصله همون لحظه دلار هم میره طلا هم باش میره بالا، چون اینا مستقیمن. و مثلا بعضی چیزایی که تندگردشن، مثلا تو بازار کامپیوتر مثلا سی پی یو بلافاصله مثلا ارزشش میره بالا. ولی مثلا موس و کیبوردی که ته انبارا معمولا انباشته میشن، اینا مثلا با یه لگ زمانی اتفاق میفته واسهشون که افزایش پیدا بکنن. خب همش با هم مثلا یه سری چیزای مصرفی ممکنه که وابستگی داخلی داشته باشن، خیلی طول بکشه تا این افزایش دلار روش تاثیر بذاره. ولی شما نگاه کن، هم ترکیبی از دارایی‌های اون شرکت بورسی یه دفعه می‌بینید اون سهام رو میبره بالا به خاطر بالا بردن قیمت دلار. ولی منطقاً اینقدر وابستگیشون یک روزه نیست، یعنی اینا باید با یه لگ زمانی اتفاق بیفته. چرا اتفاق میفته؟ به خاطر اینکه این حباب به وجود اومده از سر ذهنی ما تو عکس العمل‌های خرید و فروش سهامه. یعنی مثلا ما تصمیم میگیریم، ما از بر اساس دیتای قبلیمون فهمیدیم هر وقت دلار میره بالا ارزش فلان پتروشیمی میره بالا، بعد همه فرداش میدویم میریم اونو میخریم. خب بعد جالب اینجایی که دلار اگه 1% رفته بالا، ارزش اون سهام مثلا 2% رفته بالا و اون اثر هجوم ما به اون قضیه است. خب که بعد عمدتاً هم طبق تحلیل‌های بنیادین باید برگرده سر جاش دیگه، باید به حداقل به اندازه اون 1% باید رشد بکنه. میدونی چی میگم؟ برای خیلی از متغیرهایی هستند که در ذهن افراد دارن به وجود میان و اونان که معادلات اقتصادی رو تغییر میدن. خب اوکی، من میپذیرم که رفتار ما هم کامل داره درگیر میشه به عنوان یکی از پارامترهایی که تاثیرگذاره توی اون اتفاق. خب رفتار کسی که دیتا ساینتیسته چی؟ اونم آدمه دیگه، تحت تاثیر قرار میگیره. اون چطوری خودش رو داره جدا میکنه که دیتاهایی که میخواد استخراج کنه و بعد بررسی کنه و بعد بیاد اینا رو به هم ربط بده و به یه جواب و راه حلی برای اون سوال اولیه برسه، چطوری میتونه مطمئن باشه که روش درستی بوده، مدل فکری درستی بوده، احساسی، هیجانی تصمیم نگرفته؟ اگه یه بره تصمیم گیری رو بذاریم شهود، تصمیم گیری از جنس شهودی، خب یه ورشو بذاریم تصمیم گیری هایی که از جنس تحلیل داده است. این شهودی از جنس تجربه هم هست. هیچ کس نمیتونه بگه آقا مثلا تصمیمای شهودی غلطن. مثلا ممکنه ایلان ماسک مثلا یه دفعه بره توییتر رو بخره، همه تحلیلا میگه نه رو توییتر رو بخره، میره میخره. چی میگن؟ شم اقتصادیش یعنی که اینو بخره. درسته؟ شاید اصلا هیچ تحلیلی و میره اون نتیجه هم میگیره. بنابراین اگه این دوتا وزنه ترازو باشه، اونی که سمت یه دیتا ساینتیسته اونیه که سعی میکنه از شهودش فاصله بگیره، از شهودش استفاده میکنه تو اون حوزه که بره دیتای مربوطه رو جمع آوری کنه، از شهودش استفاده میکنه بر اساس تجربهش که بره چه الگوریتم آماری استفاده بکنه. اما آخرش اگه نتیجه تحلیل دادش بهش گفته بود که خب حالا این فلان شکل تأثیر میذارد، نمیتونه بیاد بگه که خب نه ولی من شهودم میگه که این نه. یعنی قاعدتا انتظاری که از یک دیتا ساینتیست میشه اینه که واقعا بر اساس اون داده تصمیم بگیره و هیچ چیزی اوری بهش نکنه. ولی یه نکته خیلی مهم هست، میگن هر چیزی که قابل اندازه گیری کردن نیست قابل مدیریت کردن هم نیست. یعنی اگه این جمله رو ما به عنوان یک اصل این بالای اتاق هر دیتا ساینتیستی بنویسیم، پس وظیفه دیتا ساینتیست اینه که هر آنچه متغیر،
وقتی میگم همه چیز رو قابل اندازه‌گیری کنن، حتی هیجانات آدم‌ها برای هجوم آوردن برای خرید یک چیزی رو هم بتونه اندازه‌گیری کنه که میکنه. مثلا حوزه تکست ماینینگ همینه. مثلا تکست ماینینگ. خب مثلا متن رو چجوری؟ الان میگم مثلا فرض کن امروز یه اتفاقی افتاده و تو فکر میکنی که بر اساس فلان تحلیل تکنیکال یا بنیادی این تأثیر میذاره بر قیمت فلان سهام. درسته؟ بیسیکلی اینجوریه. خب حالا میدونی که هیجان مثاله ها همه برای فهم بهتر، میدونی که هیجانات موجود در مثلا فلان اکانت توییتری هم میتونه روی این تأثیر بذاره. خب متن‌هایی که توییت میشه. درسته؟ مثلا میگه اگه فلانی که تأثیر زیادی در تحلیل بورس داره یا فلانی بیان یه تحلیل سنگینی بکنن تو وبسایتشون، یا مثلا بیان 2 تا فوش بدن به فلان موضوع یا فلان کارو بکنن، از جنس عددی نیستا. خب اینم روی قیمت سهام تأثیر میذاره. در یک فضای فرضی داریم میگه. من میتونم برم از دیتا ساینتیست برم سعی بکنم این تکست ها رو هم تحلیل بکنم. یعنی برم بگم خب مثلا چند بار کلید واژه پایین می آید با این کمپانی تکرار شده، عددیش بکنم و این وابستگیش رو طی زمان با بالا پایین رفتن اون قیمت سهام بسنجم. خیلی چیز فکر نکن خیلی دارم فضایی صحبت میکنم. نه الان مثلا من ذهنم رفتش روی یه سوالی که داشتم و فکر کنم الان مدل کار کردن و جواب پیدا کردن رو فهمیدم. اونم چی بود؟ دخالت روسیه تو انتخابات امریکا. آفرین، مثال خیلی خوبیه. خب و الان که داشتی توضیح میدادی متوجه شدم که پس اون بود که میگفتن فلان اتفاقی افتاد، فلان خبر که درس کرد، بعد فلان توییت هایی که اومد نتیجهش این شدش که کلینتون شکست خورد، ترامپ برنده شد. بعد مثلا چیزی که فیسبوک، حالا امیدوارم اشتباه نقل نکنم، چیزی که فیسبوک محکوم شد در اون بازه زمانی این شکلی بود که خب دیدی دیگه تبلیغات هم تقریبا هوشمندانه به افراد هوشمندانه نمایش کاستومایز شده نمایش میده. چه شکلیه؟ مثلا جامعه آمریکایی جامعه کاملا 2 قطبیه در حوزه قانونی بودن یا غیر قانونی بودن نگه داشتن اسلحه. بله. درسته؟ واقعا یه کشور 2 قطبیه در این حوزه. یه آدم معمولا با احتمال خیلی بالا اگه ازش بپرسی یا جوابش بله است یا جوابش خیره، وسط معمولا نداره. حالا فرض کن من کاندید ریاست جمهوری ام، رفتم یه جایی سخنرانی کردم، گفتم که داشتن اسلحه خیلی چیز خوبیه و برای امنیت شما بسیار واجبه و امنیت خانواده رو تضمین میکنه فلان. بعد یه جای دیگه توی که از سخنرانی‌ها اومدم مثلا به کنایه گفتم که خب مثلا میتونه امنیت جامعه رو اگر اسلحه آزاد باشه به خطر بندازه و نگه داشتن اسلحه در خونه خیلی کار خوبی نیست. خب حالا فرض کن توی شخصی هستی که یک حساب فیسبوکی داری و هرچی پیج تفنگه رو داری لایک میکنی، مثلا تفنگ میبینی خوشت میاد لایک میکنی، خب یا مثلا برای دوستات میفرستی، خب تو معلومه دیگه تو تفنگ دوستی. یا برعکسش مثلا تو یه شخصی هستی که مثلا هرچی از این پلاکارتایی که تفنگ نباید داشته باشی لایک میکنی، خب تو تفنگ دوست نداری. حالا من ابزار نمایش تبلیغات به تو بیام از این موضوع سوء استفاده کنم. وقتی که تو آدمی هستی که تفنگو دوست داری، سخنرانی کاندید ریاست جمهوری رو در دفاع از داشتن تفنگ به تو نمایش میدم، به اون آدمی که اصلا از تفنگ نگه داشتن تفنگ اوکی نیست، ویدیویی که برعکسش دارم توضیح میدم و نمایش میدم، مثلا ناخودآگاه دارم اثر میذارم، دارم محبوب میکنم اون آدمه رو. و تقریبا با یه همچین مکانیزمی فیسبوک محکوم شده بود که محکوم هم شد اگه اشتباه نکنم. آره. آیا ما روش و راهی داریم که باز دوباره دیتایی که از دیتا ساینتیست به دست میاد رو بیایم بسنجیم، ببینیم آیا خطای شناختی توش بوده، خطای هیجانی توش بوده، یا حتی بیایم تحلیل کنیم بگیم آها الان میام بهش آفر فلان میدم که خروجیه مثلا اینطوری باشه، فلان داده رو میندازم که بالا پایین بشه که به نفع خودم بره بالاتر.
این کجای قصه قرار میگیره؟ ببین تکنولوژی اصلا خودش ذاتش اینه دیگه، وقتی رشد میکنه هزاران درب براش باز میشه که تکنولوژی دور بخوره. اصلا مدلش این شکلیه. مثلا میخوام بگم این چیزی که داری میگی کاملا حرف درستیه و اتفاقا میفته. مثلا اول در مورد این که چجوری اتفاق میفته بگم، بعد بگم چجوری دیتا ساینس به خود همین پیشگیری این موضوع میتونه کمک بکنه. یادم چند وقت پیش خبری منتشر شد که میدونی که مدل ترافیکی گوگل این شکلیه که مثلا 10 نفر دارن توی اتوبانی حرکت میکنن و یه میانگین سرعتی دارن این 10 نفری که الان جی پی اس شون روشنه. خب اگه برنامه رو داشته باشن دیگه، اگه برنامه رو داشته باشن و باز باشه که دیتا رو داره رکورد میکنه. خب مثلا فرض کن توی این اتوبانه 5 نفر الان توی اون لوکیشنه این برنامه براشون بازه و هیستوریکا، یعنی دادای قبلی هم داره دیگه تو همین اتوبانه. هر روز داره بررسی میکنه. باز فضایی زمانی، دوباره فضایی زمانی شد. خب حالا فرض کن ما داریم 5 تا ماشین توی اون محدوده حرکت میکنیم و میانگین سرعت اون 20. احتمالاً گوگل اون خیابون رو قرمز نمایش میده. چرا؟ چون میبینه 5 تا ماشینن، همشون میبینه در زمانهایی که دیتای قبلی وجود داشت میانگین سرعت در این اتوبانه 70 بوده. و الان که داره 20 میره، خب حتما ترافیکی که مردم که دیوانه نیستن توی اتوبانی که میتونن 70 تا برن، میانگین مثلا 20 تا برن. حالا یه نفر داره 20 تا میره، اون مدل رانندگیش این شکلیه، ولی اوریج، حالا باز مدل من خیلی دارم سادهش میکنم، وقتی این عدده 20، خب پس اینجا ترافیک دیگه، درسته؟ چند وقت پیش یه بابایی یادم نیست کجا، تو هلند اگه اشتباه نکنم، یه دونه سبد گذاشته بود، یه دونه سبد، نمیدونم دیدیش، خبرم نشون تو خبرها هم اومد، سبد گذاشته بود 100 تا گوشی‌ها رو باز کرده بود، بعد انداخته بود تو این سبده 100 تا رو و همه رو روشن کرده بود. بعد این تنابی بسته بود به سر این سبده تو وسط یه خیابونی که هیچ کس نبود، راه رفته بود، بعد ثابت کرده بود تو اون لحظه گوگل داره اون خیابونه رو قرمز نشون میده. خب حالا کارش خورده کار شیطنتی بود که می‌خواست سوالی داشته که می‌خواست ثابت بکنه که هوش مصنوعی و این ابزارها خطا دارن. خب و اینو خیلی راحت هم نشون داد. خب معلومه وقتی الگوریتم اینه، خب معلومه گول می‌خوره. این جزء خطرناکاست. مثلا دیدید در حوزه خطر هوش مصنوعی صحبت می‌کنن، معمولاً دسته‌بندی می‌کنن خطرهای هوش مصنوعی رو، 2 دستش می‌کنن. میگن خطرهای حالا کلیدواژه‌شو میخوام ساده هش بکنم، مثلا دسته خطاهای احمقانه هوش، خطرهای احمقانه هوش مصنوعی، خطرهای بزرگ هوش مصنوعی. فرض کن ما 2 تا مدل هوش مصنوعی داریم، هوش مصنوعی های قوی، هوش مصنوعی های بسیار ضعیف. خب میگه خطر از این هوش مصنوعی های ضعیف شروع میشه. مثلا از کجا؟ از اینجا به وجود میاد که خب هوش مصنوعی کوچیک خطاهای همینقدر ساده دارن. حالا این آدمه اومده اینو گرفته کشیده نشون داده که تو خطا داری. تو حساب بکن همین هوش مصنوعی ها میتونه زندگی یک آدم رو عوض بکنه. میدونی چه جوری؟ مثلا این شرکت‌های خارجی، کمپانی‌های بزرگ خارجی عمدتاً وقتی براشون رزومه میاد با حجم زیاد برای اپلای روی یک پوزیشن خاص، معمولاً انسان‌ها نیستن که اینها رو بررسی میکنن، میدنش به ماشین چیزش میکنن. بعد حالا میدنش به ماشین که از کلیدواژه ها رو در میارن. مثلا چی؟ مثلا میگه باید حتما کلیدواژه مثلا پایتون این توی این رزومه باشه که فیلتر اولم رد بشه. خب من یه پستی میدیدم از این پیجای اینستاگرامی بود که داشت توضیح میداد که چجوری برای شرکت‌های خارجی رزومه بفرستید تا موفق باشید. بعد میگفت برعکس کرده بودش. نه میگفت مثلا فرض کن تو پایتون بلد نیستی. خب بیا تو رزومت بنویس پایتون، بعد رنگشو با پس زمینه یکی کن. اون ماشینه اینو رنگشو پس زمینه رو مثل SEO هست دیگه، یه زمانی میمدن تگ گذاری میکردن. آفرین مثل SEO، مثل SEO تو همین موضوع که بعدن گوگل تونست تشخیصش بده. بعد این اومده بود مثلا پیجی زده بود و داشت مثلا راهکارهای نوین برای این که بتونی شغل در خارج از کشور پیدا بکنی. گفت مثلا بریز پایتون، بعد طرفم وقتی رزومت دستش میاد که پایتون توش نیست، انتظار پایتون دونسته تو نمیدونه، ولی تو از فیلتر اول رد شدی. تو حساب بکن این خطاهای ماشینی چقدر میتونه زندگی آدم رو عوض بکنه. پس یه بخشی از این جنس خطاها، یه سری هم ریسک ها در حوزه هوش مصنوعی قوی هستن که
میشه مثلا آقا جایگاه انسان رو بگیرن، انسان رو نابود بکنن. این دو حوزهش کاملا قابل تفکیک. میگم حوزه فراد، حوزه کلاهبرداری در حوزه‌های مختلفی وقتی هوش مصنوعی میاد وسط اتفاقا زیاد میشه، بسیار زیاد میشه. مثلا تو حوزه بورس قوانین بورسی رو برای همین میذارن. البته که بورس با این حجم آدم‌هایی که دارن توش فعالیت میکنن یه خورده تغییر جهت دادن با یه سری کارها توش سخته، ولی قوانین پیشگیرانه عمدتاً همینه. مثلا اینکه شما در یک روز یک سهامی از 1% تا 1% اجازه نداره بالانس بکنه، همین موضوعه که بتونه قابل کنترل باشه، قابل شناسایی باشه. میخوام بگم بله بسیار زیاده، بسیار هم در این حوزه آدم‌ها فعالیت‌های زیادی میکنن. اصلا چه بیزینس‌هایی در این حوزه دارن فعالیت میکنن و کسب درآمد میکنن از راه‌های فراد در همین حوزه. ولی شما کاربرد علم داده رو وقتی سرچ میکنی، یکی از تاپیک هایی که عمدتاً در سرچ ها میاد اصلا شناسایی فراده. یعنی خود یکی از همون زیرشاخه هاست که گفتی گرایش های تخصصی. دقیقاً شناسایی تقلب اصلا یک موضوعیه که در جاهای مختلف در حوزه علم داده وجود داره. خودت فکر میکنی چه مسیری و بشر داره پیش میره وقتی زندگی دیجیتال 24/7 رو داره تجربه میکنه و ماشین تو رو از دیروز داره بهتر میشناسه، امروز فردا از امروز بهتر تو رو میشناسه، خیلی راحت میتونه گولت هم بزنه، خیلی راحت میتونه مدیریتت هم بکنه، ذهنت هم عوض کنه، دقیقاً همه کار میتونه باهات انجام بده دیگه. چه آینده ای رو برش میبینی؟ اصلا وظیفه یه دیتا ساینتیست اینه که کجای این قضیه وایسه؟ اصلا وظیفه‌ای داره؟ خیلی بزرگش کردی وظیفه دیتا ساینتیست. باز نظر شخصیمو بگم در مورد این موضوع که میگی. اولا که خب واقعا این موضوع هست. قوانین پیشگیرانه در دنیا هم عمدتاً از جنس شکستن انحصاره. خب مثلا جدیداً دیدی که اپل اگه اشتباه نکنم، کمپانی اپل آره اجازه دادش که دیگه سرکارتی هم بتونی اپ نصب کنی. این به خاطر همین بحثای انحصاریه دیگه. وقتی موضوع انحصار میشه ترسناک میشه. یعنی وقتی همه چیز میره یه جا. مثلا واقعا این که گوگل انحصار سرچو داره خیلی آدمو میترسونه. ولی وقتی تو این دیتا رو ناکامل در اختیارش میذاری، باز یه خورده انگار درجه نگرانی رو میاری پایین. کتابی هست که همه دروغ میگوین. کانسپتش اینجوریه که همه به هم دیگه دروغ میگوین ولی هیچ کس به گوگل دروغ نمیگوید. آره. وقتی که مثلا طرف مثلا اگه دلش درد میکنه ممکنه مثلا یه مشکل خاصی داشته باشه، دوست نداشته باشه به پارتنرش هم حتی بگه، ولی احتمالاً شب میره گوگل سرچ میکنه مثلا فلان چیز. و گوگل بهتر از هر کدوم از ما رو میشناسد و واقعا بعضی موقع من وقتی بهش فکر میکنم، حالا 1000 تا ابزارم گذاشته که تو مثلا من رکورد نمیکنم و دیتا تو، ولی واقعا کی باور میکنه؟ برای من تو دنیای امروز که کل اتفاقات داره همین دیتا ماینینگ عوض میکنه و هر کسی که دیتای بیشتری داشته باشه آینده از آن دارایی قدرت بالاتر. آره ولی خوشبختانه حالا به اندازه کافی ترسناک هست. اصلا من منکر این نمیشم، ولی به نظر من چون کمپانی ها دارن هر کدوم یه تیکه‌ای رو به سمت خودشون میکشن. مثلا من از وقتی که واقعا دیگه معتاد شدم به استفاده از چت جی پی تی، واقعا دیروز داشتم یه جایی میگفتم من نمیدونم تا قبل از این چت جی پی تی نبوده چیکار میکردم. آره راضی ترم انگار مایکروسافت انگار اطلاعات کمتری از من داره، راضی هم یه بخشی از اطلاعاتم بره بشینه تو مایکروسافت و بره بشینه تو دیتابیس گوگل. یعنی این عدم انحصاری بودن این جمع‌آوری داده ها یه خورده ضریب ریسک رو میاره پایین. بازم میگم این نظر شخصی منه، ممکنه واقعا حتی خطرناکتر هم بکنه قضیه. وظیفه دیتا ساینتیست در این حوزه کلاً یه وظیفه نانوشته وجود داره. حالا اینو به خاطر این ریسک نمیگم، کلی دارم میگم. ما کسانی که تو حوزه دیتا کار میکنن، تو به خصوص تو کشوری که خیلی ممکنه قوانین درستی در این حوزه وجود نداشته باشن، از انتشار غیرقانونی دیتا ها میتونن
بهره ببرن و این خیلی موضوع خطرناکیه. و من فکر میکنم مثل یه پزشک که میره سوگند یاد میکنه که تمام تلاشش رو برای حفظ جان انسانها به کار میبره، یه دیتا ساینتیست هم چون به هر حال با دیتا سر کار داره باید واقعا این تعهد رو بده که از این دسترسی به دیتا ها در روش‌های سوء استفاده نکنه و انتشار غیرقانونی هم نده. قاعدتاً دیتا شما مثلا شرکتتون با مجموعه دیگه NDA امضا می‌کنیم، بله حتما باید امضا بکنیم. مثلا ما ممکنه شرکت ما استیتا مثلا همزمان باشه کمپانی دو تا کمپانی رقیب کار کنه. ما عمدتاً تو زمینه خودرو کار می‌کنیم، خب و مثلا ما با دو تا رقیب همزمان داریم کار می‌کنیم، هم این میدونه ما با داریم اون کار می‌کنیم. منافع اصلا وجود نداره اینجا. خب ما اونجا قرارداد امضا می‌کنیم که از دیتا به هیچ وجه از دیتای همدیگه برای هم استفاده نمی‌کنیم. یعنی این تعهد ماست. و اگه اینجوری باشه البته که اونا هم چاره ای ندارن، به خاطر که تقریبا تو حوزه تحقیقات بازار، تو حوزه خودرو واقعا چند تا مگه شرکت وجود دارن که دارن این حوزه ها رو کار میکنن، مثلا چاره ای وجود نداره. ولی واقعا ما سعی میکنیم موضوع رو رعایتش بکنیم. یه مرور کلی بکنیم روی کل اتفاقات، بعد ببینیم چه چیزی میتونیم بهش اضافه کنیم، بعد اگر اوکی بود بریم سمت جمع‌بندی. اول از همه در مورد این صحبت کردیم ببینیم دیتا ساینتیست کیه، چیه، چه وظایفی داره. متوجه شدیم به کسی دانشمند داده میگن که بتونه از هر اطلاعاتی که داره فاصله بگیره، از هر چارچوبای ذهنی که داره خودش رو رها کنه و بیاد در مواجهه با یک سوالی که بهش داده شده برای اینکه بتونه از طریق اطلاعات و داده به جواب برسه، بره بگرده راه حل رو پیدا کنه. بعد اومدیم حالا اینو باز شیکوندیم، متوجه شدیم که توی این مسیر 3 تا پارامتر کلیدی وجود داره. 1 ماجرای دانش آماری و ریاضیش بود که به عنوان علوم پایه زیرساخت تفکریشو داشت میساخت. آشناییش با ابزار بود که 2 تا مثال مثلا زدی، یکی زبان برنامه‌نویسی R و بعدی پایتون بود و سومی یک نکته کلیدی بود، اینکه تخصصی توی یک حوزه برخورد کرده باشه و ورود داشته باشه. یعنی چی؟ یعنی اگر سوال ما برای حوزه ترافیک، برای حوزه علوم، برای کسب و کاره، یک دانش عمومی و حتی تخصصی رو توی اون حوزه داشته باشه. چرا؟ چون حالا میتونه بیاد به ماشین بگه که دیتاهایی که من میخوام این پارامترها باشه، این داده ها باشه، این موضوعات باشه. یک چیز دیگه ای داشتیم به عنوان مسیر نگاه کردن برای اینکه پارامترهای داده‌ای رو شناسایی کنیم. یکی میشد اکتشافی، اون یکی میشد تأکیدی وابسته بود به دانش‌هایی که داریم، تئوریایی که پذیرفتیم، فرضیه‌هایی که قبول کردیم. توی اکتشافیه می اومدیم با ظاهر سوال برای خودمون طرح می‌کردیم. آیا این تأثیر داره یا نه؟ حالا برم ببینم این پارامتر درگیر هست یا نیست، برم ببینم چه اتفاقی میفته. و باز دوباره اومدیم بهش نگاه کردیم، بررسی کردیم، متوجه شدیم که ممکنه اون دیتا ساینتیست به خاطر عقبه‌ای که داشته، تجربه زیسته‌ای که داشته، دانش‌ها و مهارت‌هایی که داشته، یک سری پارامترهای بی ربط که وجود داره رو بتونه بیاره توی این بازی. مثلا توی مثالی که زدیم اینطوری در موردش صحبت کردیم که مثلا قیمت سهام فلان شرکت توی بورس وابسته به قیمت دلاره. ممکنه حالا این قیمت دلاره بره چرخه‌های عقب‌تر متوجه بشیم به رابطه چه میدونم رئیس جمهور فلان کشور با مادر خانومش مربوطه، برای همین این تأثیره رو میتونه بذاره. بعد اومدیم یه نگاه جالبتری رو پیدا کردیم، متوجه شدیم که آدم‌ها هم
تو این داده رفتارشون کاملا تاثیرگذاره. فلان اتفاق میفته، فردا میبینیم فلان اتفاق تو بورس افتاد. چرا؟ هیچ اتفاقی هم نرسیده. این سونامی اتفاقات از اونجا که شروع شده هنوز به اینجا نرسیده. ولی آدما شروع کردن پیش رفتن، نگاه کردن که آها حالا که فلان اتفاق افتاد ممکنه فلان اتفاق بیفته، هجوم آوردن توی بورس، سهام دارن میخرن یا دارن میفروشن، برای همین یه اختلالی توی اونجا اتفاق افتاده. اومدیم گفتیم خب پس اگه اینطوریه که آدم‌ها هم انقدر تأثیر گذارن توی این پارامتره، توی این داده ها، ما چی کار باید بکنی؟ بعد از سوال پرسیدم که خب حالا نقش یک دیتا ساینتیست چی میتونه باشه توی این مسیر، چه کار میتونه بکنه؟ فهمیدم که خود دیتا ساینتیست ممکنه حتی آدم اخلاقی هم نباشه، ولی با قانونگذاری‌های درست سیستم یا اون مجموعه یا اون سازمان یا اون شرکتی که داره باهاش کار میکنه توی یک چارچوب اخلاقی قرارش بده تا بتونه خروجی‌هایی باشه که دیگه انگولک شده و دستکاری شده نیست. واقعیه. و آخرین سوالی که برای من پیش اومده بود و در موردش با هم صحبت کردیم، این ترسی که نسبت به آینده وجود داره در مورد اینکه ماشین‌ها دارن دیتاهای ما رو کامل ضبط میکنن و به قول خودت گوگل تو رو از پارتنرت بهتر میشناسه. توی مثالی که زدی ممکنه فلان موضوع برای تو خجالت آور باشه، با پارتنر ته نکنی، ولی از گوگل میپرسی فلان اتفاق برام افتاده، نشونه چیه؟ فکر میکنی چه چیز دیگه‌ای توی فضای دیتا ساینس و دانشمند دیتا بودن وجود داره که وابسته باشه به خلاقیت، وابسته باشه به اتفاقاتی که داره میفته و لازمه این که ما بدونیم وجود داره و جذاب ما در موردش صحبت کنیم؟ یه چیزی که تو ذهنمه که احساس میکنم جاش خالیه، اگه واقعا مخاطب این اپیزود از برنامه شما آدم‌هایی باشن که در همین حوزه فعالیت میکنن یا حداقل علاقه‌مند در این حوزه‌ان، یه چیزی که به نظرم دیتا ساینتیست ها، تحلیلگران داده، افرادی که در این حوزه دارن فعالیت میکنن بسیار احتمالاً تجربهش کردن و دیدنش، ارائه نتایج به اون کسی که سوال رو پرسیده، مثلا کارفرماست یا مثلا مالک اون پروژه است. و حالا به هر حال همه جای دنیا به هر حال آدم‌ها به شهود خودشون بیشتر اعتماد میکنن تا یه چیزی که داری همین الان بهش میگی و میگی این با چارچوب‌های ذهنی تو فرق میکنه. قبل‌ترم گفتیم که وظیفه یه دیتا ساینتیست اینه که از اون چارچوب فکری بیاد بیرون، آماده پذیرش چیزهای جدید باشه که بر اساس دیتا ثابت شده. یه زمانی یادم با به یه برندی مشاوره میدادم چند سال پیش و مثلا 2 حالت بود گزارش وقتی برای حالا مدیر مارکتینگ وقت اون کمپانی ارائه میشد، 2 تا اتفاق میتونست بیفته. یا اون دیتایی که داشت ارائه میشد با اون دیتایی که تو ذهن اون مدیر مارکتینگ بود همخوانی داشت که میگفت اینو که میدونم، آره خیلی واضحه، آره من این خودم میدونستم. یا منطبق نبود، نه این با اون چیزی که من میدونم فرق، این دیتا غلطه، برو بگرد پیدا کن، این دیتا غلطه. یه دنباله این بودش که پیش فرضای خودش رو تایید بگیره از دیتا ساینس. این یه چیزیه که شما اصلا چجوری بگم تو ذات آدمی زاده، تو که همیشه سعی میکنی با اون چیزی که بهش باور، یعنی برات سخته، برات ترسناکه. ذهن آدمی زاد چجوری کار میکنه؟ یه سری باورهای قدیمی داره، یه سری مدل سازی‌ها تو ذهنش داره، حالا بیا بهش بگو این اتفاق نیست، اینجوری نیست، یه چیز جدیدی عامل این موضوع میشه. و به نظر من چیزی که هر دیتا ساینتیستی بهش نیاز داره روایتگریه و اینم من از جنس خلاقیت میدونم. یعنی تو باید روایتگر خوبی باشی. تو اگر واقعا این نتایجی که به دست آوردی رو
که خودت بهش کنی. اگه خودت بهش اطمینان داری. چرا بهش اطمینان داری؟ چون دیتا داره اینو ثابت میکنه و همه پیش‌فرض‌ها رو دیدی. همیشه اوریبی وجود داره. حالا ما در حوزه بایاس خیلی صحبت نکردیم. در همه تحلیل‌ها، در همه نمونه‌گیری‌ها، در همه تحلیل‌هایی که روی دیتا انجام میده، بایاسی همیشه آزاردهنده است و همین بایاسی است که مشکل ایجاد میکنه. همشو دادی به من. میخورم خدا. مرسی. این دیتا ساینتیست‌ها رو اذیت میکنه و گاهن کارفرماها به داده ها و تحلیلات اعتماد نمیکنن چون درکی از اون بایاسی اتفاقا دارن و حالا هر چقدر براش توضیح بدی آقا من کنترل کردم این به وجود اومدن این بایاسیه رو، اوریبیه رو مانع شدم که اوریبی به وجود بیاد، ولی خب به هر حال اون نمیخواد باور قدیمش رو کنار بذاره. و به نظر من روایتگری، بیان این که من تمام محدودیت‌ها رو دیدم، شناخت کافی به اوریبی دارم در تحقیقات، همه جوانب رو دیدم، همه متغیرهایی که در ذهن تو طی سالیان سال بر اساس تجربه به وجود اومده رو دیدم، اونم رفتم چک کردم و این میشه که این میشه که این میشه که این میشه که نتیجهش میشه این روایتگریه. و من در این روایتگری که یک دیتا ساینتیست بهش نیاز داره واقعا خلاقیت میبینم. یه مثال براش بزنم. 20-30 سال پیش یه کار تحقیقاتی انجام شده بود و ثابت کرده بود که آدم‌هایی که ازدواج میکنن نرخ سکته قلبی بالاتری دارن. بعد اینم منتشر کردن. واقعا بعد مثلا ازدواج باعث ناراحتی قلبی میشود. خب احتمالاً اون موقعی که سوشال مدیا نبوده، ولی احتمالاً مثلا آدم‌ها بر هم دیگه میفرستن خب ما نباید ازدواج کنم الاخر. ولی بعدها ثابت شد که اینا نمونه هاشون رو، میخوام یه مفهومی از اوریبی بگم، بعداً بهشون ثابت شد که خب اینا رفتن یه سمپلی گرفتن، یه نمونه‌ای گرفتن، مثلا 100 نفر رو بردن آوردن توی آزمایش، مثلا 50 تاشون ساده دارم میکنم، 50 تاشون ازدواج کرده بودن، 50 تاشون ازدواج نکرده بودن، خب مجرد بودن. بعد خب معلومه که اون 50 تایی که ازدواج کردن میانگین سنشون از این 50 تایی که مجردن خب بالاتره و احتمال سکتهشون هم بالاتره. خب بالاتره، ربطی به ازدواج نداره، اینا سنشون بالاتره. به این مفهوم اوریبی در نمونه‌گیری در نظر نگرفت. حالا یه کانسپتی از اوریبیه خب، و تو اگر نمونه‌هاتو اشتباه بگیری خب نتایجت هم غلط میشه. کارفرما اصلا پیشفرض اینجوریه که تو چون حوزه منو به اندازه خودم شناخت نداری، به اوریبی‌های صنعت من هم شناخت نداری، بنابراین باید 100% در پرزنتت بتونی روایتت رو طوری توضیح بدی و مطمئن بشی که همه این جوانب رو دیدی. این اتفاقا به نظر من بسیار کار سختیه و سخت‌ترین قسمت کار یک تیم دیتا ساینسه. اگر قرار بشه این گفتگو رو به کسی تقدیم کنی، به کی تقدیم می‌کنی؟ گفتگو رو با سورپرایز شدم. علوم پایه، اونایی که علوم پایه تو رشته‌های علوم پایه درس میخونن خیلی سختی میکشن. نمیخوام بگم اونایی که تو رشته‌های دیگه درس میخونن سختی نمیکشن، ولی خب ببین درس‌های علوم پایه بسیار خشکه، بسیار سخت، به نوعی سخته و خب بسیار تلاش زیادی تو اون حوزه افرادی که علوم پایه میخونن تلاش زیادی میکنن برای که رشد بکنن. ولی متاسفانه حالا در کشور ما به علوم پایه اونقدری که باید بها داده نمیشه. خب مثلا وقتی کسی که ریاضی میخونه، کسی که میره اقتصاد میخونه، کسی که میره، حالا حداقل تو زمان ما واقعا اینجوری بود، میره آمار میخونه، میره فیزیک میخونه، میره شیمی میخونه، دروس پایه میخونه. من یادم دوره‌ای که مثلا دانشجو شده بودیم، دوستای خودمون که اینطوری بودن، هم خانواده هم گفتن مگه میخوای استاد دانشگاه بشی، هم خود ما مثلا این مدلی بودیم که اولی برای چی رفتی استاد یه درس غیر کاربردی، حالا مثلا ریاضی کاربردی داشتیم، ما میگفتیم غیر کاربردی. آره و به نظر من خب به خاطر ساختار کشورمون خب مثلا آدما دوست دارن برن، الان به نگاه کنی همه میرن مثلا چه میدونم مهندسی میخونن، میرن پزشکی میخونن، میرن، حالا نه که این علوم بده، نه خب اینا هم جایگاه خودشون دارن، ولی من احساس میکنم به اندازه کافی به اونایی که علوم پایه خوندن توجه تو کشور نشده.
و خب ولی اینا خیلی جاها میتونن مشکلات رو حل کنن با نگاهی که خوب دارن، با علمی که کسب کردن، ولی شاید به اندازه کافی. حالا بگذاریم که خب اصلا سیستم به نوعی طراحی شده که افرادی که وارد این فانل میشن اصلا اتوماتیکلی مثلا پایین ترن، رتبه های بدتری داشتن احتمالاً که اومدن تو این رشته ها. مال زمان ما معمولاً اینجوری بود. من خودم کنکور هنر دادم، من میدونم داستانش خیلی مفصله، واسه کارگردانی بخونم، بعد همینجوری الکی کنکور ریاضی هم دادم واقعا. بعد مثلا با کنکور هنری که دادم کارگردانی قبول نمی‌شدم، یعنی انقدر بد بود. بعد همینجوری به خاطر که دیگه نمیخواستم پشت کنکور بمونم یه چیزی زدم و خلاصه آمار قبول شدم و رفتم دانشگاه. مثلا هر کی داستانی داره که چی شده که بده. ولی خب واقعا این افرادی هستن که خیلی جاها اگر میدون داشته باشن میتونن خیلی از مشکلات رو حل بکنن. میخوام این صحبتمون رو تقدیم کنم به اون عزیزانی که به نوعی حس میکنن میتونن مشکل رو حل بکنن ولی میدونش رو به اندازه کافی نداشتن و شاید امیدوارم صحبتایی که امروز کردیم یه خود بتونه دید اونا رو باز بکنه. حالا حداقل منظورم تو حوزه تحلیل و دیتا ساینس تا بتونن راحت تر به بازار کار ورود کنن. من فکر کنم دید اونا هم باز نکرده باشه، دید امثال من که آدم عامی محسوب میشن و هیچ شناختی از این موضوع، این فضا، این حوزه ندارن رو یه مقدار میتونه کمک کنه، بازتر کنه، شفافتر کنه تا تازه بفهمیم که چه اتفاقی داره میفته و این خیلی خوبه. مرسی واقعا. ممنون که به کوزی کورنر اومدی. دست درد نکنه. ممنونم. دمت گرم که تا آخر برنامه با ما همراه بودی. همونطور که داری میبینی این یه کار تیمیه و آدم‌های زیادی درگیرش هستن. اگر میخوای به ما کمک کنی پلتفرم‌های مختلف ما رو ببین، دنبال کن، با همون همراه شو. مراقب خودت باش، به زودی میبینمت.